چطورید بچه‌ها؟ درود بر شما. تو ذهنم بود یه 10 اپیزود درست کنم، بعدش یکم فاصله بدم به سری چیز میز که بتونم بیشتر راجع بهشون فکر کنم. برای همین نه تنها توضیح این ویدیو بلکه اینترو 6 7 تا ویدیو آخر هیچ فرقی نمیکنه و فعلا اون کلیتی که خیلی وقت تو ذهنم بوده و همیشه می‌خواستم انجام بدم رو دارم باهاش جلو میرم. یک سری چیز میز ریز و درشت تو مدیوم های مختلف که بعضی موقع میتونن یه ویدیو مجزا بگیرن، بعضی موقع بیشتر شبیه فان فکت میان و دلیل درست کردن این ویدیو اینه که وقتی دارم راجع به اون اثر صحبت میکنم، این چیزایی که توی این ویدیو قرار میگیرن هر چقدر اون صحبت کوتاه باشه بلند باشه بعضی موقع جا نمیگیرن توی اون ویدیو، خیلی رندوم به نظر میاد. مهم اینه که به نظر من قابل توجه هستن و فعلا حتی اشاره بهشون و یکم صحبت بیشتر هم کافی میاد تا ببینم چیکار میکنم. الان که این اینترو رو رد کردی و نمیدونم برای بار چند دارید میشنوید، من بگم که الان خیلی دیر وقت دارم این ویدیو رو رکورد میکنم و ممکنه اتپته زیاد داشته باشم، یه سری کلمه رو اشتباه بگم، یه ذره تاکسیک بازیم زد بالا، نتونستم بخوابم. اینطوری بودم که من امروز می‌خواستم 2 تا ویدیو رکورد کنم، پس 2 تا رکورد میکنم بعد میخوابم. I don't know why I'm doing this. ولی اولین چیزی که دوست دارم بهش اشاره کنم سیستم آشپزی توی زلداست. من کلا یه دونه ویدیو درست خواهم کرد سر آشپزی توی ویدیو گیم و پیشنهاد میکنم اون رو دنبال کنید، ولی دوست داشتم به این قضیه به خصوص هم اشاره کنم. آشپزی کلا این سری جا مثل یک الکمی میمونه، یک جادوه، یک سری موادی که هر کدوم تکی چرت و پرته رو کنار هم قرار میدی و یه طعم جادویی درست میکنه که باور نکردنیه. در آوردن همین حس و تأثیر و تمام چیزهای مربوط به غذا توی ویدیو گیم میتونه سخت باشه، مخصوصا گیمی که فوکسش غذا نباشه و آشپزی و اینجور چیزا. هرچند که یه سری گیم ها مثل مانستر هانتر آقا اینطوریه که نه، غذای تو خیلی مهمه، تو باید یه سری غذای به خصوصی رو بخوری تا بتونی این مانستر رو بری بزنی و نقش مهمی داره. ولی به خصوص من دوستم راجع به زلدا صحبت کنم، چون زلدا اینطوری که آقا تو یه سری مواد اولیه داری و این مواد اولیه رو با هم قاطی میکنی، یا عملاً آشغال در میاد یا از توش یه چیز خیلی خوب در میاد که خودت هم باور نمیشه چطور هم چیزی در آوردی. حالا این مواد اولیه رو به نسبت سلیقه خودت میتونی کم و زیاد کنی و افکتش چه کمتر باشه چه بیشتر اهمیت ندی، شف بازی در بیاری و بگی که اوکی من دوست دارم فلان غذا رو درست کنم. حالا اوکی افکتش کمه، 5 درست میکنم. حس غذا درست کردن توی زلدا کاملا درست در اومده، از ترکیب اون مواد اولیه تا چیزی که به دست میاد و همه چی شف کیس. دومین چیزی که دوست دارم بهش اشاره کنم گوست آف سوشیما و سیستم باد و نقشش توی اون اکسپلور بازیه. توی ویدیو قبلی حالا قبلی ترها هم گفتم به عنوان بازی که خیلی سنگین، یعنی دیگه عملاً دیگه گوست آف سوشیما دیگه توی ژاپن و باید اون آرندی خودش رو داشته باشه و یک سری الهام ها رو از یک سری چیزا بگیره و عملا تونسته اصلا اسم کوروساوا رو استفاده کنه. حالا کاری ندارم این بحثه یه سری آدم میکنن که آقا کوروساوا مود اسکمه، اصلا صرفا یه افکت سیاه‌سفیده، کاری به اون چیزا ندارم. ولی به عنوان چیزی که از اون اثرها الهام میگیره، اون نقش طبیعت هم باید خیلی درست در بیاره که حالا اینکه چقدر بده یا خوبه کاری ندارم و چقدر میتونست خیلی بهتری یک سری جایی نقش طبیعت استفاده بشه و در کنار کاراکتر قرار بگیره. آقا کجا کاراکتر داره میاد اینا میخوان دوئل کنن و طوفانه که میزنه، ولی اونقدر که باید اتفاقا درست سر آورده. یعنی هنوزم من اینو مطمئن نیستم، هنوزم نگاه نکردم، خدا منو لعنت کنه، نمیدونم اصلا تو GDC راجع بهش صحبت کردن کجا صحبت کردن که باعث شد من این قضیه رو بخونم که آقا شما فلوت که میزنی یا درگیر که میشی به نسبت موقعیتی که توش قرار داری آب و هوا عوض میشه. حالا اون هیچ، اصلا همه اینا نباشه، همین سیستم باد، این که من یک بارم نیاز ندارم تو بازی مپو باز کنم، یک جا میبینم برگ درخت زیاد ریخته، یه لطیف دستام میکشم رو دسته و میخوام که اون بادی که میزنه و همه چی منو جوری همراه کنه که نقش ببندم به بازی. اون پکیج درست در اومده، خیلی چیزای ریز کنار هم قرار گرفتن که گوست آف سوشیما گوست آف سوشیماست.
یک سری جاها به نظر منم حتی برعکس تو کلیاتش حتی شاید یه سری جا خطا داشته باشه و بد عمل کنه، ولی اون چیزی که خوبه و من اینو دوست دارم، واقعا لذت بخشه و تو بازی که جاش باشه استفاده کردن از این شکل مکانیکی، حالا هر چی که بخواید اسمشو بذارید، واقعا دوست داشتنی. و صرفا این قضیه رو میخوام در حد اشاره نگه دارم، چون حالا یه چیزی تو ذهنم هست، باید ببینم بعدا انجام میدم یا نه. سومین چیزی که ولی میخوام بهش اشاره کنم، با اینکه در نیومده بود اونطور که باید، ولی من باز دوست داشتم، یه چیزیه که توی بررسی الین ویک 2 هم گفتم. حس میکنم توضیح کمتر بهتر باشه تا اینکه توضیح بدم و دوچار کج فهمی بشید یا گیجتون کنه کلن، به خاطر اینکه الین ویک 2 کلن تو لول‌های مختلفی پیچیدگی خودش رو داره. ولی راجع به تئوری کارل یانگ، کلن کارل یانگ تا اونجایی که میشه اصلا هر کسی باید بدونه، این اصلا ربطی به الین ویک 2 نداره و میگم تا اونجایی که میشه. و من اون موقعی که الین ویک 2 رو پلی میدادم یه چیزی اومده بود تو ذهنم که توی ویدیو بررسی من به این قضیه اشاره کردم که بازی سورول هارر شده و یه حرکتی میخواست بزنه که نتونست، یا حداقل با اون شدت نتونست، یا حداقل نتونست اینو بهتر برسونه به مخاطب که آقا نقش مخاطب چیه. که آقا مثلا میگم من فکر میکنم و فکرم فرم میگیره، کلمات میگیره، حرکت میگیره، اکشن میگیره و کلیک میکنم WASD و کاراکتر من طبق اون فکری که من دارم شروع به حرکت میکنه و اون داستانی که دارم بهش فکر میکنم فرم میگیره. خب یه چیزی که من به خصوص دوست داشتم، یه موقعی پیش میمد انمی میمد جلوم و انمی علمی که 2 اینجوریه که بعضی موقع میزنن تو، بعضی موقع نمیزنن، اصلا انگار هیچ کاری ندارن، 10 تا سایه است، اصلا هیچ کدوم ممکن دنبالتون نیفته و شما انگار روز خودتون توهم میزنید، فکر میکنید به اینکه این سایه الان منو میزنه، نه نمیزنه. شما چون نتیجه گرفتید نه نمیزنه، پس اون سایه نمیزنه. یا شما فکر میکنید که نه این سایه الان منو میزنه و یهو میاد به سمت شما حمله ور میشه و شما رو میزنه. از این موقعات واقعا این اتفاقی میافتاد و اینطوری بودم که وای من بازه رو گرفتم، الان قراره مثل اون داستان این قضیه بشه که یانگ با یکی داشته صحبت میکرده، به یک حشره خیلی نادر فکر میکردن و چون فکر میکردن یهو دقیقاً تو اتاق همین چیزی دیدن. آقا تمومه، الان من قراره فکر کنم به این که این یعنی به من حمله میکنه و حمله میکنه. پیشنهاد میکنم اگه الان که 2 رو رفتید و بازم متوجه نشدید این حرفامو، بررسی الان که 2 رو ببینید، چون اونجا حتی راجع به این صحبت کردم که اصلا ما پایان نیو گیم پلاس که گرفتیم چرا تو نیو گیم پلاس گذاشته شد و چرا اینا منتظر بودن که گیم آوارد ببینن گیم برنده میشه یا نه، یا از طرف مخاطب اصلا بحث برنده شدن هیچی، از طرف مخاطب چه شکل واکنشی رو میگیره و اون واکنش مثبت یا منفی ما فرم بده و تبدیل به پایان اصلی کنه اون داستان رو، چون نویسنده هیچ وقت نمیتونه بفهمه که نتیجه داستانش چیه و تونسته کار خوبی رو انجام بده یا نه. و این قضیه به خصوص روی این کانسپت یان که حالا خیلی میشه سواش، ولی این قضیه به خصوص و انمیای الین ویک 2 من اینو خیلی دوست داشتم، اینو دوست داشتم بازم بهش اشاره کنم با اینکه قبلا گفتم و توی ویدیو دیگه قرارش دادم، ولی آره امیدوارم که حالا خیلی عجیب و غریب نشده باشه. 4مین چیز، این میتونه ویدیو جدا بگیره از این ویدیو که بشینیم واقعا سرش بحث کنیم، این 10-15 دقیقه، همونطوری که یه ویدیو دادم سر گیم آواردز و اینکه اوه صنعت گیم رو به افوله و بحث های این شکلی. یه چیزی که من توی تاپ 5 مکانیک های ویدیو گیمی گفتم دوست دارم، به عنوان اولین چیز گفتم این دایرکت مولتی پلیره، این دایرکت مولتی پلیر سولز هاست. خب یه چیز دیگه ای که دوست دارم بگم اینه که آقا این بازی سولز بازی سوشالی هن، سوشال استوری تیلینگ دارن، یک گیم سوشاله، اصلا تو داستان خودشون در نظر میگیرن که پلیرهای زیادی، کرکترهای زیادی میان و این پروفسی رو میخوان مثلا به ارمغان برسونن و تنها تو نیستی که این مسیر رو برمیداره، تو تنها چوزن نیستی و به خاطر شکلی که یوتیوب به خودش گرفته یا یک سری راهنماها، منم خوشم نمیاد که الان بگم آره من اتفاقا با این خیلی اوکی ام که مثلا پلی بره تو یوتیوب دقیقاً نقطه به نقطه ببینه چه خبره، ولی چون بازی های سوشالی هن اتفاقا بله بخشی از تجربه شما اینه که تو خود بازی مسیج بذارید برای هم، به همدیگه بگید برو کجا نرو، این جلوتر انمی هست،
و به نسبت اینکه پلیر اینو بخونه و اون مسیج واقعی باشه یا نه، لحظات و تجربه خیلی خاص و متفاوتی رو براش میسازه که خیلی عزیزه. و اتفاقا من یه بار بهتون پیشنهاد میکنم یه سولزورد بازی کنید، به جای اینکه مسیج بازی ها رو ببینید، یه ردیتی، یه کامیونیتی خاصی پیدا کنید که مثلا قدم به قدم بازی دارن جلو میرن و راجع به چیزهای مختلف صحبت میکنن و ببینید اونجوری چقدر متفاوته تا صرفا کسی که اومده یوتیوب محتوای آموزشی یا راهنما درست کنه که چطوری برید جلو. و این دایرکت مولتی پلیره، این بخش سوشال بازی خیلی دوست داشتنیه، خیلی چیز جذابیه، خیلی خاصه و این از اون چیز میزای بحثی میخواستم باشه که آقا من نمیفهمم یعنی چی، که آقا مثلا نه بده که یه نفر داره اینطوری بازی میکنه، خود بازی میخواد اینطوری باشه. یعنی اصلا از اول همچین فلسفه‌ای داشته، از همون دیمن سولز این دایرکت مولتی پلیر و تأثیر بقیه پلیرها توی اون داستان تو، گیم پلی تو و همه این چیزا رو داشته تا به همین الان توی لرنینگش. و خب ازم بپذیرید که نپذیرم یک سری حرفا و یک سری چیزا رو، ولی حالا آره اینطوری بودم که قبلا من این دایرکت مولتی پلیر رو گفتم، ولی اونجا میتونستم بیشتر اشاره کنم راجع به این بخش سوشالش. بذار توی چیز میز یه دور دیگه بهش اشاره کنم، شاید بعدن حتی یه ویدیو دیگه سرش دادم. حالا ببینم چیکار میکنم. پنجمین چیزی که دوست دارم از بلادبورن. آلفرد یه مرد مرتب، خوشتیپ و سرزنده و مؤدب به نظر میاد که خیلی راحت ما رو هم کمک میکنه و ریسورس میده و این حرفا. ولی اگه با کمترین سطح اسپویل بخوام بگم و خود کسایی که بلادبورن رو بازی کردن بفهمن، بقیه هم نهایت توجهشون جلب شه به اون کاراکتر دیزاین و اون چیزی که میخوام، شما کوئستش رو که برید به یه نقطه‌ای میرسه کاراکتر که کاملا بر تضاد موقعیتیه که قرار داشته و دیدیدش و تو اون لحظه میبینید. به شدت جنون‌آمیز برخورد میکنه و یه کلاه یا هدگیر هرم شکل طور رو سرش گذاشته و چیزی که دوست دارم راجعش صحبت کنم دقیقاً همینه. بلادبورن کلا چیزهای مختلفی رو تو خودش جا میده، از مادرهود گرفته تا اگه اشتباه نکنم آتو نیوکلییشن یا همون ادیپیزم، کلا چیزی که به طرز بامزه‌ای باعث میشه هنوزم که هنوز تو 2024 ویدیو باشه که آقا بالاخره بلادبورن راجع به چی بود. یا همین کوئست به خصوص اصلا راجع به وپنش صحبت کرد که آقا اکزیکیوشنرها جدا از این که به شدت خشن و بروتال هستن، هیپوکریتن، اصلا اکزیکیوت نمیکنن، سلاحی که استفاده میکنن بیشتر واسه عذاب دادن بیشتره و اون رو لذت توی خشونت. و آره با کمک همین کوئست راجع به خیلی چیزا میشه صحبت کرد، ولی بیایید فعلا در راسته همین ندیدن و کور شدن بیایید به کاراکتر دیزاین آلفرد برگردیم. آلفرد گفتم یه اکزیکیوشنره که لذت به خصوص و ارضا کننده ای رو از کشتن دشمنهای چرچ یا سایدی که در از خودش توش قرار داره میبره. کسی که با شما مهربون بوده صرفا به خاطر اینکه فکر میکرده طرف اون هستید، ولی به محض اینکه کوئستش رو برید انگار یه حقیقتی رو به چشمای شما باز میشه. هیچ برخلاف خیلی از کاراکترهای این عزیز چشم داره، حالا کاری ندارم که چشش از مردمکش داره در میاد یا در نمیاد و این نشان از اینه که داره به سمت بیست هود بونن میره اینا، اون چشم رو داره، خب از بین نرفته. وقتی اون تصویر اولیه رو ازش میبینیم اصلا به اکزیکیوشنر نمیخوره، خب مهربون و این حرفا، ولی وقتی اون هویت واقعی خودش رو میبینیم برعکس صورتش گم شده، اصلا ما دیگه صورتش رو نمیبینیم، برعکس اون هدگیر رو سر گذاشته که هیچ فضایی هم برای چشم و دیدن نداره. در اصل حقیقت واقعی این کاراکتر اینه که با انتخاب خودش چیزی بر سر میکنه تا دوربرشو نبینه، تعصب کورکورانه و عقیده‌ای مقدس که از این جنس بر سر خودش میکنه. همین یه هدگیره. انقدر این کاراکتر رو، انقدر یک سری چیزها رو برای من جذاب میکنه که کلی جای صحبت داره. و همین کوئست و همین کاراکتر هم میتونه یادآور این باشه که هر سایت چطور کار میکنه، یا اینکه آقا از می بردن یک سری کریچر و مانسترها جلوی شما رو نمیگیره که تبدیل به یکی از اونا نشید. این هم فکر کنم یادم رفته بود بگم، گفتم اضافه کنم. در هر سال از اول رندوم فکت بود که واقعا نمیدونم کجا دلم بذارم و اونقدر اصلا نمیتونم چیز خاصی راجبش بگم، و اینه که وایس اکتور سولیر و آلفرد یکیه که خب چرا که نه، میتونه قابل توجه باشه و از همون هم یه برداشت باحالی داشت و همینه دیگه. هدف ویدیو چیزویز همینه.
و بدون اسپویل و کلی در همین حد میتونم بگم. حالا یکم بیشتر بخوام شاید بیشتر صحبت کنم ممکنه این ربطی به کاپیروته هم داشته باشه، ولی مطمئن نیستم که برای جلب توجه شخص از طرف و به سوی خدا که به سمت آسمون دقیقا نشون گرفته میشه و نمادی از اون سپردن شخص و خودش به خداست که این هدگیر تو بازی بلاسفمس هم هست، ولی خب هنوز نرفتم و دقیقا نمیدونم اونجا چه فرم و معنی به خودش میگیره. کلا اون قضیه که من سر در میارم دقیقا به موضوع مذهبی و بادی هارر برمیگرده و همچین چیز به نظر ساده‌ای اینجا اینقدر میشه بابتش عمق گرفت و دوستش داشت. اصلا آدمی که میگم اینقدر مهربون پسیو به نظر میاد، یک لحظه ترسناک و خشونت آمیز، شاید حتی یکی از خشونت آمیزترین لحظات بازی کل فرام سافر رو واسهتون میسازه و در میاره. من اینجا چند بار تپته زدم، امیدوارم جمله بندیمو خراب نکرده باشم، ولی آره کلا این بود از پنجمین چیز میز و برای این قضیه بدون اسپویل بودن اینا در تلاشم برای ویدیو چیز میز با اینکه قراره درگیر جزئیات بشم به خصوص، ولی طوری باشه که تجربه چیزی و هیچی رو اون شکلی به هیچ وجه خراب نکنه. و آقا یه سری چیزای کاراکتر دیزاینی شما به محض اینکه این هدیره رو، این لباسه رو، این کلاه رو، این تئوری رنگه رو باش آشنا بشی، خب اون کاراکتر جلو قرار بگیره یا یه سری چیزا باشه، خب ذهنت سمت اون تما میره دیگه. هرچند که آره اینم بهونه است، در نهایت واسه خود منم خیلی لذت بخشه که اتفاقا نفهمم ندونم از اول یه سری جاها و اون بازی رو که تجربه کردم به کمک اون بازی سراغ اون مفهوم ها و نمادگرایی ها و یادگیری اون چیزا برم و از این چیز میزا لذت ببرم. چیز دیگه نمیمونه. شما هم به هر شکلی که دوست دارید خوشحال میشم با ویدیو درگیر باشید، هر جور که بیشتر واسهتون فانه و راحت‌تره، ولی این درگیر بودنتون با ویدیو در نهایت به من کمک میکنه، حالا چه کامنت باشه چه هر چیز دیگه. شما هم اگه چیز به خصوص و ریزی هستش که توی حالا این اثرهایی که مثال زدم دوست دارید یا اصلا هر اثر دیگه، نیازی نیست حتما بلادبورن باشه، از یه چی دیگه بگید، از فورتنایت بگید، از ماریو بگید، از ماینکرافت بگید. این گفتن مهمه، اون بحثه و اشتراک گذاشتن این چیز میزا مهمه، چیز دیگه ای نمیمونه. دمتون گرم، مرسی که تماشا کردید و شب و روزگار خوش. We are born of the blood, made men by the blood, undone by the blood. Our eyes are yet to open. Fear the old blood.